کمای گل سلام. یک ویدیو دیگه در سلسله از که تحولاتی که در افغانستان میشود دیگه دنیای تحولات را از کدام نگاه کسته توغمونه علاوه ازی که مو ملکار کسته بریشی بیری که نگاه از نکسته چیز است در این تحولات در نظر از ما یم اهم است و آدمایی که منیزی دایرکت کردار داشتن، خاص طور پر اهم کردار داشتن و خودون از نکسته فرست هند ویتنس ازی بودن دیگه بیانی از نکسته بسیار امپورتنت. ما نمیخوایم کسته که مو کو دزی حالات کسته بشنی جج کنی بلکه بیانی از نار کسته صرف گوش کنی باشه دا فیوچر کسته مو بیتنی مزید تفصیلات که مایه و خالی جگہ که نا اشتا مشه و نام کسته پور شونه از بعد کسته بریز مو کسته پورا پیکچر کلیر مشه. امز خاطر بیانی مختلف آدمایی که در اینجا دخیل بود از معاملات کسته اهم است که مونیشی کوش کنی. خب بریزی چیزا کسته دزی سلسله که ما انتخاب کردم امروز عطا محمد نور بیانیش کسته ما انتخاب کردم دیگه زیادی مردم ها کسته عطا محمد نور میشناسه اونایی که واقعات را کسته فالو بنا. البته بریزو نوجوان دوستایی که میتونه قد از تحولات کسته خبر نباشه و شخصیتش کسته زیاد نشناسه. عطا محمد نور ما یک ریزه بیگراوندش بودم که اینا کسته لانگ ترم ممبری جمعیت اسلامی افغانستان بوده که سی نوردرن الاینس بوده یا شمالی اتحاد بوده که اینا کسته خلاف طالبان پیش از اینکه امریکا بله افغانستان لکنه دوران حکومت طالبان کسته اینا خلاف از نام مزاحمت کردن. از او پیش کسته مجاهدین که بودن اینا منی خودون هم کسته اختلاف داشتن دیگه ووشی برای زی ویدیو کسته کافی لینک میشه و باشه برای کو تایم دیگه. خلاصه یعنی یک بیکگراوندش بوده که انا صرف د منی زو استرگل که مجاهدین منی جنگ کده سیول وار که بگی منی زو شامل بودن خلاف طالبان که جنگ کده اوتم شامل بوده. از بعد که امریکا افغانستان رو میگیره اینا از 2004 تا 2018 کسته گورنری بلخ ممنه دیگه. برای امپورتنس بلخ می کافیه در مطابق بیانی خودی عطا محمد نور که هر کس که بلخ رو بگیره و کسته ملی کابل کسته حکومت منه. خلاصه اینی یک ریزه بیکگراوند برای عطا محمد نور. خو اینال مو کسته موری طرفی بیانی زی منی زی بیانیش اونایی که نمیخواد پورا لینک ویدیو رو گوش کنه ما میخوایم من یک مختصر بگم که سه ایسا کسته بیانی زی داشته. اولنیشی بوده که گفته که دوران زی از خاطر زی که در زی دوران که جنگاش ده فوجایی که چیزاری لکه ده فوج ری لکه دست فوج تو تاکه ده یا که از خاطر کشتو که تعدادی فوج افغانستان کم شده. گفته مو حکومت در کسته مشوره ده دی حکومت اشرف غنی که خاص طور پر اشرف غنی خود چر که چطور کسته ایره کسته کمیت پورا کنه و میتر که امریکایا که اینجا مورا و وسایل خورقت خود خموبره اونار کسته مو کمیتایشر چطور کسته پورا کمیتنه دیگه. حکومت که بز نارگوش نمونه یه اول نی سی نسیه ده چر که ویدیو کافی لینک تی کافی منی هیستریش موره کریزه بیکگراوند شمیده. از خاطر ما وی سی انتریوزر کسته شامل نمونم. دوم نی سیش که امپورتنت پوینت هسته که امزی ریسنت واقعات کسته دیستره یو است که مگه وقتی که اینا طالبان درو جنگ کرده ده مزار کسته یا بلخ یا مزار صوبیش مگه بلخ کسته چیزه مزار شهر مگه بخشش باشه بلخ کسته پورا صوبر کسته مگه دیگه یک کسته چیزه منیزی کسته حکومت اینار کسته کو قسم تسلیحاتی کسته مدد نکردن مطلب اسلحه والا کسته اینار سپورت نکرد دوران جنگ. و سیم نه ایسی بیانی ازی است که اونجا کلان سازش بوده که همونطور که اسماعیل خان را کسته در هرات کسته اونا در لیست طالبان گرفتاری داد میخواست کسته ایره قد دوستم را کسته میتر قد چیزا کنه سازش کنه اینار کسته در لیست طالبان بده تاکه اونا نار روی دروی ویدیو بایر و تزلیل کنه تاکه مطلب مو یک جذبه مزاحمت که خلاف از ناسته و کسته بالکل میدش نه. خو مطلب سی بیانیه است که منیزی پوره بیانیه میهیر میده دیگه. نال مموری د زبان خود کسته گوشنی مموری اولنا طرفی اولنا ویدیو کسته منیزی موگه که حکومت چطور کسته ایناره گو قسم مددی تسلیحاتی نکرده دوران جنگ. خب موری بیانیه خود چر کسته گوش من و اون طرف طالبان دوباره رشد کردن در یه واقع هم تک سلام و تجزیات بیشتر به اونا داده شد و این حکومت حسود و بخیل و حریص حاضر نبودن که ما را مسلح بکنن.
حاضر نبودن که تجهیزات خودتر به اختیار ما بذارن. ما احزاب سیاسی برایشان گفتم که دوست عزیز تو فکر کنین که یک رسولی سقوط کرد، همین تانگی برابر یک تانک ها برابر یک رسولی به اختیار ما بزنه، یک 15 تا 20 تا تانک در اختیار ما قرار بدن، همون قسم در اختیار مارشال صاحب دوستو و همون قسم در استاد صاحب محقق و در اختیار احزاب سیاسی که در شمال بودن و حضور داشتن و آماده رزم بودن، ولی دستشان خالی بود. حاضر نبودن که کارو بکنن، حاضر نبودن ما مهلت بدن. به خدا قسم 2 ماه جنگی، تقریبا 10 روز جنگ بسیار خونین هم بود، یک مرمی راکت با ما نشده، با وجودی که سنگینی جنگ هم با دوش مردم بود، با دوش ما بودن، یک مرمی تو واضح نشده با ما بدن، یک دانه، یعنی که یک الف کش میکنی، یک دانه، یک حساب مقیاس بکنیم، مقیاس واحده که یک فایل. خب اولنا افسی ویدیو رو کسته خودون چون گوش کردن که در زبان خود که مطلب چطور حکومت اینا را فول در دوران جنگ یکو قسم کسته مدد نمکد. این علمو دیگه سی ویدیو رو کسته گوش منی که منی زوم گفت کوشش شده بود که اینا را کسته در گرفتاری بده، مطلب سازش ولا کسته چیزیش بده. یمنا ویدیو رو گوش کردن. اما در آخرین لحظات توطیه هم خطر گسترده بود. ما دیگه از توطیه میگفتن برای ما، ولی علاقمند بودم که می جنگیم، ادای مسئولیت میکنیم. ما میگفتن که برای توطیه است که شما را بدام بندازن، مثل که جناب امیر صاحب بزرگوار، سردار جهاد هریوار، سردار جهاد هرات باستان، توطیه کردن در قرودو، بسته کردن، توفه گرفتن و طالب ها دادن، ولی خدا نگاش کرد و خانه و طالبان ما بود که کمی مروت مردانگی کردن در حق امیر صاحب و تشکر از برادر هرات که همکاری کردن، امیر صاحب از هرات کشیدن. سرنوشت ما را میخواستن چونین بسازن که غرور ما بشکنه و در برابر مایی که صاف شویم و با گردن پروازیزانه حرفایی داشته باشه. خب بیانیه زر کسته گوش کردی یا مامین چی کسته ویدیو رو بندم ای بیانیه کسته اهم است درباره تاریخ کسته چرکی خود ازی کسته یک کردارش بوده و مو فهمی که مطابق تحولات که شد، چنجز که شد یا مطابق قستیزی که حکومت که چپا شد و وجوهات چی است. اینا مترکه ما گفتم سی وجه کسته منیش بیان کردن، خودم چون کسته ویدیو ریکارد گوش کردن. امید منم که ای معلومات ای ویدیو کسته برای شما کسته معلومات افزا بوده باشه. تشکر.